تا حالا به این فکر کردی که چند بار باید یه دسته کارت رو بر بزنی تا واقعا بگی بر خورده و کاملا تصادفیه؟ چقدر اورانیوم لازمه تا یه بمب هسته‌ای ساخته بشه؟ چطور میشه کلمه بعدی در یک جمله رو پیش بینی کرد؟ و گوگل از کجا میفهمه دنبال کدوم صفحه هستی؟ خب، خبر خوب اینه که ما جواب همه این سوالا رو میدونیم. جوابهایی که برمیگرده به یه دعوای عجیب در ریاضی که بیش از 100 سال پیش در روسیه اتفاق افتاد. سلام، من صبام و اینجا متبازه. بریم ببینیم که یه دعوا تو ریاضی چرا انقدر مهم شد. در سال 1905 گروه‌های سوسیالیست در سراسر روسیه علیه تزار حاکم امپراتوری اون موقع قیام کردند. اونا خواستار اصلاحات کامل سیاسی بودند یا اگر نشد تزار کاملاً از قدرت کناره‌گیری کنه. این قضیه کشور رو به دو دسته تقسیم کرد. یه سری‌ها که طرفدار تزار بودن و می‌خواستن وضع موجود رو حفظ کنن و یه سری‌های دیگه سوسیالیست بودن. این شکاف سیاسی به قدری شدید بود که به همه جامعه نفوذ کرد تا جایی که ریاضیدانا هم مجبور شدن یکی از این دسته ها رو انتخاب کنن. در طرف تزار یه ریاضیدان به اسم پال نکراسوف بود که به طنز معروف بود به تزار احتمالات. نکراسوف مرد بسیار مذهبی و قدرتمند بود و از جایگاهش استفاده میکرد که بگه ریاضی میتونه برای توضیح اراده آزاد و خدا به کار بره. دشمن فکریش در طرف سوسیالیست ها آندری مارکوف بود که معروف بود به آندری خشمگین. مارکوف یک خدا ناباور بود و هیچ صبری برای آدمایی که غیر دقیق و غیر منطقی کار میکردن نداشت. از نظر مارکوف نکراسوف دقیق نبود، چون از نظر اون ریاضیات هیچ ربطی به اراده خدا یا مذهب نداشت. پس علنا کارهای نکراسوف رو نقد میکرد و اونا رو در فهرست سوء استفاده ها از ریاضیات گذاشته بود. اختلافشون هم سر مفهوم احتمالات بود که مردم 200 سال با اون مفهوم احتمال رو تعریف میکردن. خب الان با یه مثال پرتاب سکه برای توضیحش میدم. فرض کن یه سکه داریم. اگر یه بار بندازیمش یا شیر میاد یا خط. اگر 2 بار بندازیمش ممکنه یه بار شیر و یه بار خط بیاد. اگر 10 بار بندازیمش شاید 6 بار شیر و 4 بار خط بیاد. میبینید تعداد شیر و خط ها دقیقاً یکی نیستن. ولی هرچی تعداد پرتاب ها بیشتر بشن تعداد شیر و خط به هم نزدیک و نزدیکتر میشن. مثلا توی 100 بار پرتاب ممکنه 51 بار شیر و 49 بار خط بیاد. و اگر همینطور پرتاب سکه ها رو ادامه بدیم این نسبت کم و کمتر میشه و به 50% شیر و 50% خط نزدیک میشه. این رفتار که میانگین نتیجه با تعداد آزمایش‌های مستقل بیشتر و بیشتر به تدریج به مقدار مورد انتظار نزدیک میشه رو میگن قانون اعداد بزرگ. این قانون اولین بار توسط یاکوب برنولی در سال 1713 ثابت شد و تا زمان نکراسوف و مارکوف به عنوان اصل اساسی نظریه احتمال بود. ولی برنولی این قانون رو فقط برای رویدادهای مستقل مثل پرتاب سکه اثبات کرده بود. رویدادهای مستقل یعنی رویدادهایی که نتیجه هر بار آزمایششون هیچ ربطی به قبلی ها نداره. ولی خب برای رویدادهای وابسته چی؟ بذارین یه مثال برای رویداد وابسته بزنم. وقتی از آدما جدا جدا میپرسن که به نظرتون یه وسیله چقدر میارزه، جواب هر کی مستقل از اون یکیه. اما اگر توی جمع با صدای بلند بپرسی و نفر اول مثلا بگه $2000، اون عدد روی ذهن بقیه تاثیر میذاره. پس جوابهای دیگه مستقل نیستن. اینجا دیگه همگرایی به مقدار واقعی اتفاق نمیفته، بلکه حول یه مقدار دیگه که تحت تاثیر جوابهای بقیه است جمع میشه. خب اینطوری بود که به مدت 200 سال احتمال بر اساس این فرض بنا شده بود که برای دیدن قانون اعداد بزرگ نیاز به رویدادهای مستقل داری و همین موضوع باعث دعوای نکراسوف و مارکوف شد.
نکراسوف با برنولی موافق بود که برای قانون اعداد بزرگ به استقلال نیاز داری، ولی یه قدم جلوتر رفت و گفت اگر دیدی قانون اعداد بزرگ برقراره، پس میتونی نتیجه بگیری که رویدادهای پشتش هم مستقلن. حالا اینجا رو ببین. این جدول ازدواج‌های بلژیک از سال 1841 تا 1845. میبینی هر سال میانگین حدود 29,000 تاست. پس به نظر میاد داده ها همگران. بنابراین از نظر نکراسوف این داده ها از قانون اعداد بزرگ پیروی میکنن. وقتی نکراسوف آمارهای اجتماعی دیگه‌ای مثل جرم و تولد رو بررسی کرد، دید که بازم الگوی مشابهی دارن. اما حالا فکر کن این رویدادها از کجا میان؟ از تصمیم برای ازدواج کردن، از تصمیم برای جرم و تصمیم برای بچه دار شدن. پس نکراسوف نتیجه گرفت که چون این آمارها از قانون اعداد بزرگ پیروی میکنن، پس تصمیم‌هایی که پشتشون هم مستقله و به اونا میگفت کارهایی با اراده آزاد. برای اون اراده آزاد فقط یک موضوع فلسفی نبود، بلکه چیز علمی بود که میشد اندازه‌گیریش کرد. اما مارکوف معتقد بود که نکراسوف توهم زده که اینا رو میگه. زنجیره مارکوف. مارکوف فکر میکرد که ربط دادن استقلال در ریاضی به اراده آزاد انسانی بی‌معنیه. پس تصمیم گرفت ثابت کنه که رویدادهای وابسته هم میتونن از قانون بزرگ پیروی کنن و این یعنی این که میشد با رویدادهای وابسته هم حساب احتمالات رو انجام داد. مارکوف دنبال رویدادهایی بود که به وضوح به رویدادهای قبلیش وابسته است. پس رفت سراغ یه چیز به ظاهر ساده‌ای مثل حروف. قبول دارین که برای ساخت یک کلمه اینکه حرف بعدی چی باشه خیلی به حرف قبلی بستگی داره. حتی اگر معنای کلمه رو کنار بذاریم و فقط به ساختارش نگاه کنیم. مثلا در یک کلمه انگلیسی اگر حرف فعلی کیو باشه، احتمال زیادی داره که حرف بعدی یو باشه. یا اگه الان یه حرف A باشه، احتمال زیادی داره که حرف بعدیش بی صدا باشه. پس مارکوف برای این آزمایش به سراغ یکی از شاهکارهای ادبیات روسیه، یعنی شعر یوگنی آنگین از الکساندر پوشکین رفت. اون اومد 20,000 حرف اول این شعر رو برداشت، همه فاصله ها و نشانه گذاری ها رو هم حذف کرد و اونا رو به یک رشته بلند از کاراکترها تبدیل کرد و شروع کرد به شمردن حروف. دید که 43% صدادار و 57% بی صدان. بعد این رشته ها رو به جفت هایی که همپوشانی دارن تقسیم کرد و 4 حالت برای حروف صدادار و بی صدا در نظر گرفت. صدادار صدادار، صدادار بی صدا، بی صدا صدادار، بی صدا بی صدا. حالا نکته مهم همینجاست. اگر واقعا حروف مستقل بودن، اون وقت برای حساب کردن احتمال هر جفت خیلی ساده عمل می‌کردیم. مثلا احتمال صدادار بودن یک حرف 43%. پس احتمال این که 2 تا حرف صدادار پشت هم بیان تقریبا میشه 18%. 43% ضرب در 43%. اما وقتی مارکوف شروع کرد به شمردن، دید که این حالت فقط 6% مواقع اتفاق میفته و این خیلی کمتر از چیزیه که حالت مستقل پیش بینی کرده بود. برای بقیه جفتا هم همینطور و دید همشون اختلاف زیادی با حالت مستقل دارن. بنابراین مارکوف اینجا نشون داد که حروف وابستن. حالا برای شکست دادن نکراسوف فقط کافی بود نشون بده که این حروف وابسته باز هم از قانون اعداد بزرگ پیروی میکنن. پس برای حل این مسئله یه الگوریتم ساخت و اسمشو گذاشت ماشین پیشبینی. برای ساخت این ماشین اون با 2 تا دایره شروع کرد. یکی برای حروف صدادار و اون یکی برای بی صداها. خب حالا فرض کن یه حرف صدادار داریم. حرف بعدی میتونه صدادار یا بی صدا باشه. پس 2 تا فلش برای نمایش این 2 تا حالت کشید. ولی احتمال هر کدومشون چقدره؟ مارکوف میدونست که اگر نقطه شروع رو تصادفی انتخاب کنه 43% احتمال داره صدادار باشه.
همچنین میدونست که جفت صدادار حدوداً 6% مواقع رخ میده. اینا رو دستی حساب کرده بودا. پس برای محاسبه احتمال رفتن از یک صدادار به صدادار دیگه کافی بود بیاد 600 رو بر 43 تقسیم کنه و به حدود 13 رسید. از طرفی چون 100% احتمال داره که حرف بعدی بیاد، پس حالت بعدی یعنی از صدادار به بی صدا میشه 100% منهای 13%، یا فرقی نداره 1 منهای 13 یعنی 87%. این روند رو برای بی صداها هم تکرار کرد تا ماشین پیشبینیشو کامل کنه. حالا ببینیم این ماشین چطوری کار میکنه. از یه حرف صدادار شروع میکنیم. بعد یه عدد تصادفی رو بین 0 و 1 انتخاب میکنیم. اگر این عدد کمتر از 13 بود دوباره صدادار میاد و اگر بیشتر بود بی صدا. بذارین یه چیزی رو اینجا توضیح بدم. تولید یک عدد تصادفی اینطوری نیست که آدم هر عددی که به ذهنش میرسه رو بگه، چون این عملاً تصادفی نیست. قدیما در زمان مارکوف که کامپیوتر نداشتن، پس برای این کار از جدول‌های اعداد تصادفی استفاده می‌کردن و این جدول‌ها رو به روش مکانیکی یا آماری مثل چرخوندن چرخ رولت تولید می‌کردن و بعد هر بار یه عدد از جدول برمی‌داشتن. برگردیم به ماشین مارکوف. فرض کن عدد تصادفی که پیدا کردیم 78 باشه. پس حرف بعدی بعد بی صدا باشه. دوباره یه عدد بین 0 و 1 تولید میکنیم و بررسی میکنیم که اگر بین 0 تا 67% باشه صدادار و اگر بین 67% تا 1 باشه یعنی 33% کل میشه بی صدا. فرض کنیم عدد تصادفی 21 باشه. پس میریم به صدادار. میتونیم همینطور ادامه بدیم و نسبت صدادارا به بی صداها رو دنبال کنیم. اولش نسبتشون خیلی بالا و پایین میره، اما بعد از مدتی در یه مقدار ثابت همگرا میشن. 43% صدادار و 57% بی صدا. دقیقاً همون چیزی که مارکوف به صورت دستی شمرده بود. پس مارکوف تونسته بود یک سیستم وابسته بسازه، یک زنجیره واقعی از رویدادهای وابسته که همچنان از قانون اعداد بزرگ پیروی میکنن. این به این معناه که همگرایی در آمارهای اجتماعی اثبات نمیکنه که تصمیمهای پشتشون مستقله. یعنی در اون آمارها از اراده آزاد که نیکراسوف ادعاشو میکرد خبری نیست. مارکوف مقاله این ماشینش رو با یه طعنه به رقیبش نیکراسوف تموم کرد. پس برای حساب کردن احتمالات نیازی به اراده آزاد نیست. با این زنجیره که معروف به زنجیره مارکوف راهی پیدا شد که در رویدادهای وابسته هم بشه احتمالات رو محاسبه کرد. خیلی از فرایندها رو میشه با زنجیره مارکوف مدل سازی کرد، مثل شرایط آب و هوا، شیوع یک بیماری و حتی رفتار ذرات که به رفتار ذرات اطرافشون وابستن. حالا شاید فکر کنین وقتی مارکوف کار به این بزرگی رو کرد همه گفتن که خب دیگه نیکراسوف باخت و مارکوف برنده شد، ولی واقعیت چیز دیگه ای بود. خیلی ها اصلا توجهی به این مقاله نکردن. یه علتش هم تقصیر خود مارکوف بود. مارکوف زیاد روی کاربردهای عملی مقالش کار نکرده بود. حتی یه جا گفته بود که من فقط به مسائل محض و تحلیلی علاقه دارم، نه به کاربردشون. این در حالیه که خبر نداشت همین کارش بعداً پایه یکی از مهمترین شاخه‌های کاربردی ریاضیات میشه. اولام و بازی سولیتر. صبح روز 16 جولای 1945 ایالات متحده بمبی به اسم گجت رو منفجر کرد. اولین بمب هسته‌ای جهان. این بمب پلوتونیومی 6 کیلویی انفجاری معادل 25,000 تن TNT ایجاد کرد. این نتیجه پروژه فوق محرمانه منهتن بود. تلاشی 3 ساله توسط باهوشترین آدمای اون زمان مثل روبرت اوپنهایمر، جان فون نویمان و یک ریاضیدان نسبتاً ناشناخته به اسم اولام. حالا بیایم اول ببینیم که بمب هسته‌ای چطوری کار میکنه. فرض کن یک هسته اورانیوم 253 داری. وقتی یک نوترون به هسته این اورانیوم برخورد میکنه، هسته شکافته میشه و انرژی آزاد میکنه و مهمتر از اون 2 یا 3 تا نوترون دیگه تولید میکنه. اگر به طور میانگین
این نوترون‌های جدید بتونن بیشتر از یک هسته اورانیوم رو بشکافن، یک واکنش زنجیره‌ای غیرقابل مهار ایجاد میشه و همین میشه بمب هسته‌ای. اما چالش اصلی تهیه همین اورانیوم 253 هستش. پس یکی از پرسش‌های کلیدی این بود: چقدر اورانیوم لازم داریم تا یه بمب ساخته بشه؟ به همین خاطر اولام، همون ریاضیدان ناشناخته، اول میخواست رفتار نوترون‌ها رو دقیق بررسی کنه. اما در ژانویه 1946 همه چی متوقف شد، چون اولام به طور ناگهانی دچار یک التهاب شدید مغزی شد. بهبودیش طولانی و کند بود و بیشتر وقتشو در تخت میگذروند. اون برای سرگرم کردن خودش روی تخت یه بازی کارتی ساده به اسم سولیتر رو انجام میداد. اما وقتی بارها و بارها بازی کرد و بعضی ها رو برد و بعضی ها رو باخت، یه سوال ذهنش رو درگیر کرد: شانس برنده شدن در بازی سولیتر چقدره؟ این مسئله به ظاهر ساده است ولی در واقعیت خیلی سخته. اولام با تمام 52 کارت بازی میکرد و هر چیدمان یک بازی منحصر به فرد ایجاد میکرد. پس تعداد کل بازی‌های ممکن 52 فاکتوریله که معادل تقریباً 10 به توان 67 ضرب در 8. حل کردن این مسئله به صورت دستی تقریباً غیر ممکنه. اما ناگهان جرقه‌ای در ذهنش زد: چی میشه که صدها بار بازی کنم و بشمرم چند بار میبرم؟ اینطوری میشه با یه تقریب آماری جواب رو پیدا کرد. شکاف هسته‌ای. وقتی اولام به آزمایشگاه لوس آلاموس برگشت، دید که دانشمندای دیگه با مسائل سخت‌تر از سولیتر دست و پنجه نرم میکنن. مثل اینکه بفهمن نوترون‌های داخل یک هسته اتم چطور رفتار میکنن. در یک هسته اتم میلیاردها میلیارد نوترون وجود داره که همه با محیط اطرافشون در حال برهم کنشن. پس تعداد حالتهای ممکن بی‌نهایته و محاسبه مستقیمشون عملاً غیر ممکنه. وقتی اولام به کار برگشت، گفت چی میشه اگر این سیستم ها رو با توجه به نتایج تصادفی که در سولیتر انجام دادم شبیه سازی کنم؟ و این ایده رو با نویمان در میون گذاشت. نویمان گفت خوبه، ولی یه مشکل کلیدی وجود داره. ببین، در سولیتر هر بازی مستقله. این که در یک بازی کارت ها چطور پخش بشن هیچ اثری در بازی بعدی نداره. در حالی که در نوترون ها اصلا اینطوری نیست. رفتار یک نوترون بستگی به جایی داره که الان هست و کاری که قبلا انجام داده. پس نمیشه مثل سولیتر فقط چند نتیجه تصادفی رو نمونه گیری کرد. باید یک زنجیره کامل از رویدادها مدل سازی میشد. جایی که هر مرحله روی مرحله بعدی اثر میذاره. نویمان همینجا بود که متوجه شد برای این کار به زنجیره مارکوف نیاز دارن و نسخه ساده شدهش رو برای نوترون‌های هسته اتم اینطوری ساختن. در شروع فقط یک نوترونه که داخل هسته حرکت میکنه و اونجا 3 اتفاق ممکنه براش بیفته: یا با یه اتم برخورد کنه و دوباره به حرکت ادامه بده که با یه فلش به خودش نشونش دادن، یا از سیستم خارج میشه که در این حالت در واکنش‌های زنجیره‌ای شرکت نمی‌کنه و زنجیره مارکوفش به پایان میرسه، یا با یه اتم اورانیوم 235 برخورد میکنه و یه شکاف ایجاد میکنه و 2 یا 3 نوترون دیگر رو آزاد میکنه. اونا این روند رو با اولین کامپیوتر الکترونیکی دنیا به اسم اینیاک شبیه سازی کردن و دیدن به طور میانگین چند نوترون جدید تولید میشه. توی فیزیک هسته‌ای یه ضریبی هست که بهش میگن ضریب تکثیر، multiplication factor. این ضریب رو با کی نشون میدن. حالا با استفاده از اینیاک و ضریب تکثیر یا کی میتونستن بفهمن آیا واکنش ادامه پیدا میکنه یا نه. اگر واکنش خاموش بشه کی کمتر از 1، اگر پایدار بمونه کی برابر 1 و اگر رشد کنه کی بزرگتر از 1، یعنی بمب. با این روش نویمان و اولام راهی پیدا کردن تا بفهمن چند نوترون تولید میشه بدون اینکه لازم باشه محاسبات خیلی پیچیده انجام بدن و فقط اینجا یه اسم کم بود که برای این روش جدیدشون بذارن: روش مونت کارلو. اولام یه قمارباز بود، نه به معنی بدشا. اون عاشق احتمالات در بازی‌های کازینویی بود.
این نمونه‌گیری تصادفی از نوترون‌ها اولام رو یاد کازینویی به اسم کازینوی مونت کارلو در موناکو انداخت و این شد که این روش به روش مونت کارلو مشهور شد. این روش انقدر موفق بود که دیگه نمیشد مخفی نگهش داشت. تا پایان سال 1948 دانشمندا در یک آزمایشگاه دیگه به اسم آرگون در شیکاگو از این روش برای مطالعه روی راکتورهای هسته‌ای استفاده کردند و این ایده به سرعت گسترش پیدا کرد. اولام بعدها گفت برای من هنوز هم منبع بی‌پایان شگفتیه که ببینم چند خط خطی روی یک تخت سیاه میتونه مسیر تاریخ بشریت رو تغییر بده. و این آخرین باری نبود که یک روش مبتنی بر زنجیره مارکوف مسیر تاریخ بشریت رو تغییر میداد. اولین موتورهای جستجو. در سال 1993 اینترنت به صورت عمومی در دسترس قرار گرفته بود و خیلی زود رشد کرد. تا اواسط دهه 1990 هر روز هزاران صفحه جدید به اینترنت اضافه می شد و روز به روز در حال افزایش بودن. خب معلومه دیگه این یه مشکل جدید به وجود آورد. چطور میتونی تو این دریای بی‌پایان اطلاعات چیزی رو پیدا کنی؟ در سال 1994 دو دانشجوی دکترای استنفورد، جری یانگ و دیوید فیلو، موتور جستجوی یاهو رو برای حل این مشکل راه اندازی کردند. اما اونا به پول نیاز داشتن. پس یک سال بعد با ماسایوشی سان، میلیاردر ژاپنی که معروف به بیل گیتس ژاپن، قرار گذاشتن. اونا دنبال 5 میلیون دلار سرمایه گذاری بودن. اما سان نقشه دیگه ای داشت. سان پیشنهاد داد به جای 5 میلیون 100 میلیون سرمایه گذاری میکنه، یعنی 20 برابر بیشتر از چیزی که اونا میخواستن. اولش جری یانگ قبول نکرد و گفت ما به این همه پول نیاز نداریم. اما سان خندید و گفت جری، همه به 100 میلیون دلار نیاز دارن. قبل از اینکه بنیانگذارا جواب سان رو بدن، سان ازشون پرسید بزرگترین رقبای شما کیان؟ اونا هم گفتن اکسایت و لایکوس. سان به دستیارش گفت این اسما رو یادداشت کنه و گفت اگه نذارین من تو یاهو سرمایه گذاری کنم، روی یکی از اینا سرمایه گذاری میکنم و شما رو نابود میکنم. سان یه نکته رو فهمیده بود. هیچ کدوم از موتورهای جستجوی اون زمان فناوری برتری نسبت به بقیه نداشتن. همشون صفحات رو فقط بر اساس اینکه یک کلمه در اون صفحه چند بار جستجو شده رتبه بندی میکردن. پس جنگ سر تبدیل شدن به موتور جستجوی شماره 1 بود و این جنگ بر اساس این بود که کی میتونه کاربر بیشتری رو جذب کنه و کی میتونه بیشتر خرج تبلیغات کنه. برای بازاریابی نیاز به پول زیاد بود، پولی که سان داشت. پس اون میتونست تصمیم بگیره چه کسی برنده این جنگ میشه. بنابراین بنیانگذارای یاهو فهمیدن چاره‌ای ندارن جز این که سرمایه گذاری سان رو بپذیرن و اینطوری شد که تنها طی 4 سال یاهو به محبوب ترین سایت دنیا تبدیل شد. تولد گوگل. اما یاهو یه نقطه ضعف اساسی داشت. اونم این بود که موتور جستجوی یاهو خیلی راحت فریب می‌خورد. ببین تو یاهو برای اینکه یه صفحه رتبه بالاتری بگیره کافی بود یه کلمه کلیدی رو صدها بار تکرار کنی و با رنگ سفید روی پس زمینه سفید پنهانش کنی. تو روزای اول اینترنت موتورهای جستجو فقط نگاه میکردن ببینن یه صفحه در مورد موضوعی که سرچ کردی حرف میزنه یا نه. اما هیچ معیاری برای اینکه بفهمند کدوم صفحه بهتره وجود نداشت. پس باید راهی پیدا میشد که صفحات رو نه فقط بر اساس ربط داشتن، بلکه بر اساس کیفیت هم رتبه بندی کنن. ولی خب سنجش کیفیت چطوریه؟ برای این کار میشه از یه ایده ساده در کتابخونه ها استفاده کرد. یه زمانی بود که داخل هر کتاب یک کتابخونه یک کارتی وجود داشت که روش مهر تاریخ‌های تحویل زده میشد. وقتی یک کتابی رو برمی‌داشتی و می‌دیدی پر از مهره، میگفتی این احتمالاً کتاب خوبیه. و اگر هیچ مهری نداشت میگفتی خب شاید کتاب خوبی نباشه. اون مهرها مثل تاییدیه عمل می‌کردن. هر چی بیشتر بهتر. حالا همین ایده ساده رو میشه در وبسایت‌ها هم تعمیم داد. در استنفورد 2 دانشجوی دکترا به اسم سرگی برن، لری پیج،
روی همین مشکل کار میکردن. برن و پیج فهمیدن هر لینکی که به یک صفحه داده میشه شبیه یک رأی اعتماده. ولی اگر یه صفحه خودشو به 10 جا لینک بده، خب رأی‌هاش دیگه خیلی ارزش ندارن و در واقع هر کدوم از اونا باعث ضعیف‌تر شدن صفحه میشن. پس اونا نتیجه گرفتن که میشه وب رو مثل یک زنجیره مارکوف مدل سازی کرد. تصور کن یه اینترنت کوچیک فقط با 4 صفحه داریم. معمولاً یک صفحه به صفحات دیگه لینک میده و اجازه میده بین اونا حرکت کنه. یعنی کاربر میتونه با کلیک روی اون لینک از یک صفحه به صفحه دیگه بره. مثلا در این مثال صفحات A و B و C و D رو ببین. این فلش ها گذر کردن از یک صفحه به صفحه دیگر رو نشون میدن. مثلا چون صفحه A به B لینک داده، پس اگر کاربر A باشی راه دیگه ای نداری و 100% احتمال داره به B بری. اما صفحه B به 3 تا لینک داده، C و A و D. پس اینجا کاربر میتونه به هر کدوم از این 3 تا صفحه دیگه بره و احتمال هر کدومشون میشه 1/3 یا حدوداً 33%. و همینطوری میشه بقیه صفحه ها رو بررسی کرد و احتمالاشون رو نوشت. حالا میتونیم همینو در زنجیره مارکوف اجرا کنیم و ببینیم چه اتفاقی میفته. فرض کن یک کاربر از یه صفحه تصادفی مثل A شروع میکنه و ماشین زنجیره مارکوف اجرا میشه و میزان زمانی که در هر صفحه صرف میکنه رو ثبت میکنه. با گذر زمان نسبت‌ها به حالت پایدار میرسن و یه امتیاز به اهمیت دادن به صفحات رو میدن. مثلا در این مثال ما کاربر بیشترین زمانش رو در صفحه B میگذرونه. پس B رتبه اول میشه، بعد A، بعد D و در آخر C. خب اینجا ممکنه به نظر برسه راه آسونی برای دور زدن این سیستم وجود داره. مثلا 100 صفحه درست کنی که همشون به وبسایتت لینک بدن و اینطوری 100 رای داری و همیشه اون اول میشه. ولی نه، از این خبرها نیست. در مراحل اولیه شاید صفحات مهم به نظر برسه، ولی چون هیچ کدوم از سایت های دیگه به اون صفحات لینک نمیدن، در طولانی مدت ارزششون به 0 میرسه. پس ممکنه لینک زیادی داشته باشی، اما لینک های با کیفیتی نیستن و روی الگوریتم تأثیری ندارن. اما هنوز یه مشکل اینجا وجود داره. در چنین شبکه‌های یک کاربر ممکنه توی یه حلقه گیر کنه و به بقیه وبسایت ها نره. دلیلش هم اینه که همه صفحات که به هم وصل نیستن. برای این مشکل یک قانون یا قاعده الگوریتمی گذاشتن به اسم ضریب میرایی یا دمپینگ فاکتور. طبق این قانون کاربر 85% به طور عادی یه لینک رو دنبال میکنه و روی لینک های همون صفحه کلیک میکنه. ولی 15% مواقع به یک صفحه دیگه میپره، به صفحه‌ای که در اون حلقه نیست. اینطوری مطمئن میشیم که کاربر هیچ وقت توی چند تا صفحه محدود گیر نمیکنه. اینطوری بود که برین و پیج با استفاده از زنجیره مارکوف یه موتور جستجوی خیلی بهتر ساختن و اسمشو گذاشتن پیج رنک. این اسم گذاری 2 تا علت داشت. هم به خاطر اینکه در مورد صفحات بود و هم چون اسم یکی از خودشون لری پیج بود. نتیجهش این شد که با پیج رنک شما همون بار اول جستجو یه راست میرفتین دنبال همون سایتی که دنبالش بودین. البته بعضیا مخالف این بودن. اونا میگفتن که اگر کاربر تو همون جستجوی اول جوابو پیدا کنه دیگه فرصت نشون دادن تبلیغات از دست میره. ولی برین و پیج باور داشتن که اگر محصولشون بهتر از بقیه باشه مردم خودشون میان سمتش. و اینطوری شد که در سال 1998 موتور جستجوی جدیدشون رو راه اندازی کردن. اول اسمشو گذاشتن بکراب چون تمرکزش روی بک لینک ها بود. ولی خب اسم خیلی باحالی نبود. بعد گفتن به یه اسم گنده تر نیاز داریم. پس رفتن سراغ بزرگترین عددی که میشه تصور کرد، 10⁻100 که بهش میگن گوگل. ولی جالبه موقع ثبت دامنه یه اشتباه تایپی کردن و نوشتن گوگل و اینطوری گوگل به دنیا اومد. 4 سال بعد گوگل یاهو رو کنار زد و به پرکاربردترین موتور جستجو تبدیل شد و امروزه آلفابت شرکت مادر گوگل حدود 2 تریلیون دلار ارزش داره و در قلب این الگوریتم تریلیون دلاری یک زنجیره مارکوف قرار گرفته.
پیش بینی کردن متن. پدر نظریه اطلاعات کلود شانون شروع کرد به پرسیدن یه سوال متفاوت. چه شکلی میشه یک متن رو پیش بینی کرد؟ اون دوباره با ایده اصلی مارکوف درباره پیش بینی متن برگشت. اما به جای اینکه فقط روی حروف صدادار و بی صدا تمرکز کنه، روی تک تک حروف کار میکرد. و از خودش پرسید چی میشه اگر به جای اینکه فقط حرف آخر رو در نظر بگیریم، 2 حرف آخر رو بررسی کنیم. با این کار یه متنی به دست آورد که اینطوری بود. خب اگر ببینین خیلی معنیدار نیستش، اما چند کلمه قابل تشخیص در اون دیده میشه، مثل وی، آف، ده. ولی شانون مطمئن بود که میتونه بهتر عمل کنه. پس این بار به جای حروف فکر کرد چی میشه اگر کل کلمات رو به عنوان پیش بینی کننده استفاده کنم؟ و با این کار جملاتی مثل اینو تولید کرد. بازم به وضوح این جملات بی‌معنی بودن. اما شانون متوجه شد که دنباله‌های 4 کلمه‌ای یا بیشتر اغلب موارد معنی دارن، مثل این Attack on an English writer. تا حدی منطقیه. پس شانون فهمید که هر چقدر کلمات بیشتری رو از قبلی‌ها در نظر بگیره، میتونه پیشبینی دقیق‌تری از کلمه بعدی داشته باشه. این دقیقاً شبیه کاریه که جیمیل میکنه وقتی حدس میزنه قراره چی تایپ کنی. و این اصلاً اتفاقی نیست و الگوریتم هایی که این پیشبینی ها رو میسازن بر پایه زنجیره مارکوف هستن. مدل های زبانی فقط با حروف کار نمی کنن. اونا چیزی دارن به اسم توکن. یه توکن میتونه یه حرف، یه کلمه یا حتی یه علامت مثل نقطه یا ویرگول باشه. پس در واقع مدل های زبانی با رشته از توکن ها کار میکنن و همیشه در حال پرسیدن اینن که احتمال این که توکن بعدی این باشه یا اون باشه چقدره؟ آیا زنجیره‌های مارکوف حافظه ندارن؟ مدل‌های زبانی مدرن مثل GPT علاوه بر زنجیره مارکوف از چیزی به اسم اتنشن هم استفاده می‌کنن که به مدل میگه که روی چی تمرکز کنه. مثلا برای یه عبارتی مثل The Structure of the Cell، مدل زبانی متوجه است که بفهمه منظور از سلول زیستیه تا سلول زندان. اما با گسترش روزافزون مدل‌های زبانی بزرگ یه نگرانی به وجود اومده. متنی که این مدل‌ها تولید می‌کنن دوباره وارد اینترنت میشه و در آینده خودش تبدیل به یه داده آموزشی برای مدل‌های جدیدتر میشه. وقتی این اتفاق بیفته، مدل‌ها در یک چرخه گیر میکنن و فقط چیزهای یکسان رو بارها و بارها تکرار میکنن. اما نکته زیبایی که مارکوف و دیگران فهمیدن اینه که در خیلی از این سیستم‌ها میتونی تقریباً همه اون تاریخچه رو نادیده بگیری. یعنی فقط کافیه به وضعیت فعلی نگاه کنی و گذشته رو فراموش کنی. این باعث میشه این سیستم‌ها بی‌حافظه بشن. و همین خاصیت بی‌حافظگیه که زنجیره مارکوف رو قدرتمند میکنه، چون بهت اجازه میده سیستم‌های فوق‌العاده پیچیده رو ساده سازی کنی و همچنان پیشبینی‌های معنیداری رو به دست بیاری. و این واقعاً جالبه که این حقیقت پایه‌ای در ریاضیات از دل یک دعوا به وجود اومده. اصرار مارکوف برای شکست دادن نکراسوف، دعوایی که در اصل هیچ ربطی به این موضوع نداشت. اما هنوز یه سوال تو این ویدیو جواب ندادیم. چطور باید یه دسته کارت رو کامل بر زد تا مطمئن بشیم که تمام ورق‌ها تصادفی چیده شدن؟ وقتی اولام سولیتر بازی می‌کرد، از کجا می‌دونست که کارت‌هاش کاملاً تصادفی بر خوردن؟ یعنی واقعاً چند بار باید کارت‌ها رو بر بزنی تا یه ترتیب کاملاً تصادفی داشته باشی؟ 1 بار، 2 بار، یکی میگه 26 بار، یکی میگه 4 بار. هر کسی یه حدسی میزنه، ولی من بهتون میگم جواب درست 7 باره. دلیلش هم اینه که میتونیم به بر زدن کارت ها مثل یک زنجیره مارکوف نگاه کنیم. هر چینش کارت ها یه حالتن و هر بار بر زدن یک گام. برای یه دسته 52 کارتی وقتی 7 بار به صورت استاندارد بر بزنی، یعنی به صورت بر زدن 2 دستی، تقریبا همه ترتیب های ممکن با احتمال مساوی به وجود میان. یعنی در نهایت یک چینش کاملا تصادفی ایجاد شده. حالا یکی میاد میگه که من بر زدن استاندارد به صورت 2 دستی رو بلد نیستم.
به نظر در این حالت چند بار باید بور بزنی؟ مرسی که تا آخر ویدیو رو نگاه کردین. ویدیو جزو ویدیوهای مورد علاقه خودم بودش. اگر ویدیو رو دوست داشتین یه لایک بهش بدین و اگر تا الان کانال رو سابسکرایب نکردین لطفاً اون دکمه سابسکرایب رو بزن.